من اعتراف میکنم که فرزند یک زندانی هستم. پدرم زندانی است. اعتراف میکنم از زندانی بودن پدرم شرمنده نیستم و به او افتخار میکنم. من اعتراف میکنم که پدرم دزد نیست، آدم کش نیست، خرابکار نیست، آشوبگر نیست. از دل خس و خاشاک آمده و یاور خس و خاشاک بوده. اعتراف میکنم که پدرم خواب راحت خیلی ها را برهم زد و موجب کابوسشان شد، همانها که جیب خود را از کیسه ملت پر کرده بودند و باعث کابوس ملت شده بود. اعتراف میکنم که صداقت پدرم زبان زده همگان است و اعتراف میکنم شجاعتش در زمانه‌ای که ترسویان میان دارند برایشان درد سر ساخت. من اعتراف میکنم که پدرم را بودند و دنده هایش را شکستند. اعتراف میکنم او را حتی به بیمارستان نبردند و در سلول انفرادی انداختند. اعتراف میکنم حتی به او اجازه داشتن وکیل ندادند. به او حتی در روز پدر اجازه تلفن زدن به دخترش را ندادند. اعتراف میکنم که هفته ها از او بیخبر بودیم و حتی در روز تولد مادرم از او خبر نرسید. سالگرد ازدواجشان را مادرم به تنهایی سپری کرد. و من اعتراف میکنم امسال پدرم به علت زندانی بودن بر سر مزار عموی شهیدم نرفت. اعتراف میکنم عیسی سحرخیز یک رزمنده جنگ است و برادر شهید. اعتراف میکنم که نه از مقامش سوء استفاده کرده و نه به دنبال مال بوده. اعتراف میکنم سالها زحمت کشیده، چه به عنوان یک مسئول در وزارت ارشاد و یا خبرگزاری جمهوری اسلامی به عنوان معاون خبر و چه به عنوان مسئول خبرگزاری جمهوری اسلامی در سازمان ملل. من اعتراف میکنم پدرم در کشوری کار میکند که نماینده قوه قضاییش گاز میگیرد. من اعتراف میکنم در کشورم کسی که گاز میگیرد ارتقا پیدا میکند و وزیر میشود. من اعتراف میکنم که گرگانی که به تازگی به کشور مسلط شده‌اند کسی که گاز میگیرد را به هم اندازه کافی وحشی نمیدانند و او را برکنار میکنند. اعتراف میکنم بزرگترین گناه پدرم بیگناهی است. جرمش سخن حق گفتن است. اعتراف میکنم که حرفها و عقایدش را قبل از رو بودنش گفته و هرچه بعد از آن به او نسبت دهند کذب محض است و بیانگر اندیشه او نیست. من اعتراف میکنم به داشتن پدری چون او افتخار میکنم. اعتراف میکنم آرزویم این است که شاید یک روز بتواند اندکی شبیه به او باشم. این بزرگترین افتخار من در زندگی خواهد بود. من اعتراف میکنم پدرم و یارانش بازداشت نشدند بلکه شکنجه شدند. ما اعتراف میکنیم که رأی دادیم و رأیمان را دزدیدند. ما اعتراف میکنیم که آنچه انتخابات نامیدند کودتا بود. ما اعتراف میکنیم دادگاه تشکیل نشد و آنچه از صدا سیما پخش شد فیلم سینمای دروغ‌های بزرگ بود. ما اعتراف میکنیم که برادران و خواهرانمان نه تنها شکنجه شدند بلکه به آنها به وحشیانه ترین حالت تجاوز هم شدند. ما اعتراف میکنیم کهریزک زندان نبود، شکنجهگاه بود و تجاوزگاه. اعتراف میکنیم که سردمدارانی که بر ما حکومت میکنند بسیار از مرتبه انسانی دور شدند. ما اعتراف میکنیم که همه با هم برای گرفتن حقمان ایستاده ایم و یک قدم بر نمیگردیم. ما اعتراف میکنیم که شما ترسیده اید، از ما که نمی ترسیم و با هم هستیم. ما اعتراف میکنیم تا خون در رگ ماست ایرانی آزاد حق مسلم ماست. ما اعتراف میکنیم که پیروزی و گرفتن حقمان ایمان داریم.